آیا مشکل اختلال نوز همیشه سمت مرداست؟ اکثر مردا وقتی با اختلال نوز مواجه میشن خودشونو مسئول همه چیز میدونن. ولی صبر کن، آیا این موضوع همیشه تقصیر مرداست یا دلایل دیگه‌ای هم داره که کمتر بهش توجه میشه؟ در انتهای ویدیو هم راهکارهایی رو بهت میدم که چطوری این مشکل رو حل کنید. از مسائل جسمی و روانی گرفته تا نقش رفتار شریک زندگیتون، همه رو امروز بررسی میکنیم. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. پس با ساب و لایک ازمون حمایت کن، با من همراه باش. آیا فقط مردا مقصر اختلال نوز هستند؟ تا حالا شده به این فکر کنید که چرا وقتی اختلال نوز پیش میاد انگشت اتهام همیشه سمت مرداست؟ خب بذارید یه چیز رو روشن کنیم. نوز یه موضوع ساده نیستش که فقط با خواستن یا نخواستن کار کنه. این یک پروسه پیچیده است که ترکیب سلامتی جسمی، روانی و حتی روابط عاطفی شماست. مثلا اگر شریک زندگی یک مرد فشار زیادی روش بیاره یا ازش انتقاد بکنه، این استرس مستقیم روی عملکرد جنسیش تأثیر میذاره. از اون طرف خب خود مردا هم معمولا سکوت میکنن و به جای حل مشکل توی خودشون میریزن. یادتون باشه این یک موضوع و مسئله‌ای هستش که دو نفر است و حل کردنش هم با همکاری دو نفر میشه حل بشه. پس اگر توی رابطتون همچین مشکلی پیش اومد، به جای سرزنش سعی کنید با هم این موضوع رو حلش کنید. ویدئوی چرا آلتم راست و صفر نمیشه رو پیشنهاد میکنم حتما ببینید که نکات مهمی رو توضیح دادم. لینک ویدئو رو در انتهای همین ویدئو براتون میذارم. ذهن دشمن یا دوست؟ یه بار برای همیشه باید قبول کنیم که ذهن میتونه بدترین دشمن رابطه جنسی باشه. مثلا مردی که یک بار توی رابطه به مشکل برخورد میکنه دائما نگران این هست که دوباره نکنه این مشکل پیش بیاد. این نگرانی مثل یک فرمانده به بدن میگه موفق نمیشی و نتیجه یه چرخه استرس و هر بار این مشکل بدتر و بدتر میشه. نکته جالب اینجاست که حتی اگر جسم شما هم آماده باشه، ذهن ناآروم همه چیز رو خراب میکنه. ولی راه حل چیه؟ روش‌های مدیتیشن، تکنیک‌های تنفسی و یا حتی گفتگو با یک مشاور از نزدیک میتونه ذهن شما رو آروم کنه. ذهن آروم یعنی بدن آروم. سکوت ممنوع، حرف بزنید. یکی از بزرگترین اشتباهاتی که مردا میکنن این هست که درباره مشکلاتشون حرف نمیزنن. سکوت قاتل رابطه است. اگر شما به جای گفتگو مشکلاتتون رو توی خودتون نگه دارید، این باعث میشه سوء تفاهم بیشتر بشه. مثلا اگر به شریکتون بگید که دلیل استرستون چیه، شاید بتونه بهتون کمک کنه. از اون طرف شریک زندگیتونم باید بدونه که سرزنش کردن هیچ فایده ای رو نداره. گفتگو یعنی پیدا کردن راه حل، نه مقصر. با هم حرف بزنید و به جای دعوا دنبال راه حل هایی باشید. همینطور که ویدیو رو داری نگاه میکنی با ساب و لایکت به من انرژی بده عزیزمی. بیماریای پنهان دشمنان خاموشن. خیلی وقتا مردان نمیدونن که مشکل از یک بیماری پنهانه، مثلا دیابت، فشار خون یا مشکلات قلبی. میتونن جریان خون رو مختل بکنن و نتیجهش میشه اختلال نوز.
حتی مصرف بعضی داروها مثل ضد افسردگی یا داروهای فشار خون هم میتونه این وضعیت رو بدتر کنه. اگر با همچنین مشکلاتی روبرو شدید، اولین قدم اینه که برید پزشک رو ببینید و یک آزمایش براتون بنویسه. شاید اصلا لازم باشه داروهاتون رو عوض بکنه یا یک سری تغییرات توی سبک زندگیتون بدید. یادتون باشه سلامتی شما مستقیم روی زندگی جنسیتون تأثیر میذاره. ویدئوی علل و درمان اختلال نوز رو پیشنهاد میکنم ببینید تا پاسخ سوالاتتون رو در مورد اختلال نوز بگیرید. حتما این ویدیو رو تماشا کنید. لینک ویدیو رو براتون میذارم. تغذیه سالم، سوخت درست برای رابطه بهتر. بدن شما مثل یک ماشین لوکسه که بدون سوخت درست نمیتونه بهترین عملکرد رو داشته باشه. حالا اگر این سوخت پر از چربیای ناسالم یا قندهای مصنوعی باشه چی میشه؟ اختلال نوز، ضعف انرژی و کاهش میل جنسی. ولی غذاهای سالم مثل گردو، ماهی، سبزیجات تازه و شکلات تلخ میتونن جریان خون رو بهتر کنن و عملکرد بدن رو تقویت کنن. از طرف دیگه آب کافی هم خیلی مهمه. وقتی بدنتون آب کم میاره، انرژی لازم رو برای عملکرد جنسی از دست میده و کمتر میشه. پس از امروز تغذیه‌تون رو جدی بگیرید. رابطه عاطفی و نادیده نگیریدش. رابطه جنسی فقط یک موضوع فیزیکی نیست. عاطفه، احساسات هم توی اون نقش دارن. وقتی بین زن و مرد صمیمیت و احترام باشه، عملکرد جنسی هم بهتر میشه. اما اگر توی رابطه یکی از طرفین مدام استرس وارد بکنه یا انتقاد کنه، همه چیز خراب میشه. مثلا زنی که همسرش رو با دیگران مقایسه میکنه یا مدام ازش توقع بیشتر رو داره، ناخودآگاه باعث فشار روحی روی مرد میشه. این فشار عملکرد جنسیش رو هم مختل میکنه. اگر میخواهید این چرخه رو بشکنید، با همدیگه صمیمانه حرف بزنید و گفتگوی بهتری رو با هم داشته باشید که گفتگو میتونه حل مشکل باشه. ورزش معجزه‌ای برای عملکرد بهتر. ورزش فقط برای عضله ساختن یا لاغر شدن نیستش. برای بهبود زندگی جنسی هم میتونه معجزه بکنه. تمرینای ساده مثل پیاده روی یا دوچرخه سواری میتونن جریان خون رو بهتر بکنن و انرژی بدن رو هم افزایش بدن. حتی تمرینات لگن که مخصوص تقویت ماهیچه‌های کف لگن میتونه توی عملکرد بهتر کمک کنه. از طرف دیگه ورزش باعث ترشح هورمون‌های شادی بخش میشه که استرس رو کم میکنه و اعتماد به نفس رو هم بالا میبره. نکته مهم اینه که لازم نیست یه ورزشکار حرفه‌ای باشید. روزی 15 دقیقه ورزش هم میتونه معجزه بکنه. هورمون‌ها بازیگران پشت صحنه. خیلی وقتا مشکل نوز به خاطر عدم تعادل هورمون هاست. مثلا تستوسترون که هورمون اصلی مردان است، نقش مهمی توی میل جنسی و عملکرد جنسی شما داره. حالا اگر سطح تستوسترون به دلایلی مثل استرس زیاد، اضافه وزن یا بالا رفتن سن کاهش پیدا کنه، این میتونه روی زندگی جنسیتون تاثیر منفی بذاره. اما نگران نباشید، با یه آزمایش ساده میتونید سطح هورمون هاتون رو چک کنید. راه حل هایی مثل کاهش استرس، ورزش منظم یا حتی درمان های هورمونی تحت نظر پزشک میتونه تعادل رو برگردونه.
یادتون باشه که بدن یک سیستم پیچیده است و هر قطعه ای از این پازل باید درست کار کنه. پس چیزی که باید بدونید اینه که پذیرش وضعیت اولین قدم برای تغییره. این یعنی قبول کنید که این مشکل وجود داره، اما شما توانایی حل کردنش رو دارید. ممنونم که با من تا اینجا همراه بودید. عزیزای من، ساب و لایک یادتون نره. شاد باشید.